با فرارسیدن سرما، شهروندان از بلند بودن قیمت‌های مواد سوخت شکایت دارند. شمار زیادی از شهروندان ممکن است به دلیل افزایش نرخ مواد سوخت نتوانند به اندازه کافی منابع انرژی را تامین کرده و در برابر مشکلات انرژی قرار گیرند. ما در یک قولی سه برادر هستیم، ما در سه سوخت نداریم. پسمان است از سوخت، پسمان است از اقتصاد، مواد خوراکا پسمان است از تمام چیز. مال کار نه، کار بشه تمام چیز تامین میشه. کار نه در روز 100 کار گیر بیایه یا نه زوری روزا بیکار میمونیم. ما خود من نخریدم دیگه، باز یک پول داره میخره دیگه، بیکاری هست دیگه، نه پول پیسه در مردم نی دیگه، غریبی کم و قیمتی زیاده. و در شهر کابل مشخصا در 20 ناحیه 22 محل مشخص تعیین شده تا همشهری عزیز بتانند زغال که از طرف امارات افغانستان یک تخفیف ویژه برای همشهری شهر کابل در فصل زمستان مد نظر گرفته شده خریداری بکنند. فی تن 9000 افغانی. وظیفه انتقال زغال سنگ و تضمین کیفیت و نظارت از کیفیت او به عهده وزارت محترم معادن و پترولیوم است و یک مکانیزم مشخص شورولی کابل طراحی کرده که مطابق با از او در محلاتی که مشخص شده افراد میتونن به خاطر گرم کردن خانه هاشون بعد از پروسیجر اداری که داره زغال را خریداری بکنن. افزایش قیمت مواد سوخت میتواند منجر به کاهش توان خرید شهروندان در زمینه‌های مختلفی از جمله گرمایش منازل، آشپزی و سایر استفاده‌های روزمره شود. همکنون یک خروار چوب در بازارهای عادی میان 9 الی 10,000 افغانی و یک تن زغال سنگ به قیمت 12 تا 13,000 افغانی فروخته می شود.